الهی به محمد، به علی، به فاطمه، بالحسن، ای مهربان تر از پدر و مادرم حسین، به علی ابن الحسین، به محمد ابن علی، به جعفر ابن محمد، به موسی ابن جعفر، به علی ابن موسی، یا رؤوف، به محمد ابن علی، به علی ابن محمد، بالحسن ابن علی، بالحجة